مهسا امینی دیروز توسط رژیم جمهوری اسلامی به قتل رسید. بلافاصله مالکشاه و لشکر سایبری جمهوری اسلامی مثل همیشه برای خونشویی فعال شدند. به همین خاطر به نظرم اطلاع رسانی به مردم در مورد اینکه چطور مهسا رو کشتن لازمه تا قتل اون رو به چیزی در حد سکته تقلیل ندن. تو این ویدیوی کوتاه من سعی میکنم روند قتل مهسا رو مرور کنم. برای جواب دادن به این سوال که ماموران جمهوری اسلامی چطور مهسا رو کشتن، باید اول یه نگاه مختصر به خونریزی‌های مغزی بندازیم. تو این تصویر 3 نوع از انواع شایع خونریزی مغزی رو میتونیم ببینیم. در قسمت پایین تصویر خونریزی داخل بافت مغز یا اینتراسربرال رو میبینیم. در قسمت بالا در سمت راست خونریزی سابدورال و در سمت چپ خونریزی اپیدورال رو میبینیم. یکی از شایع‌ترین انواع خونریزی‌های مغزی خونریزی اپیدوراله. این لایه نازک که روی خارجی ترین لایه مغز رو پوشونده اسمش دوراست. خونریزی اپیدورال یا اپیدورال هماتوما در واقع خونریزی در فضای بین دیواره جمجمه و دوراست. این نوع خونریزی معمولاً بر اثر شکستگی جمجمه ایجاد میشه. به واسطه ضربه و شکستگی در جمجمه، عروق خونی ظریفی که در فضای بین جمجمه و دورا یا به اصطلاح در اپیدورا قرار دارن پاره میشن و خیلی سریع خونریزی ایجاد میشه. به تجمع این خونها میگیم هماتوم که سایزش بسته به شدت و حدت خونریزی متفاوته و هرچی بزرگتر باشه خطرناکتره. این هماتوم یه چیز اضافه است تو مغز، چون جایی براش وجود نداره باید جاشو با فشار آوردن به اطرافش باز کنه و به همین خاطر فشار داخل جمجمه بالا میره که همین مسئول بروز علائم و عوارض بعدیه. در نهایت اگه خونریزی متوقف نشده باشه، این افزایش فشار به حدی میرسه که باعث جابجا شدن مغز و فشار آوردن به ساقه مغز یا برین استم میشه. ساقه مغز مسئول یه سری اعمال حیاتی و غیر ارادی از جمله تنفسه. تو این مرحله بیمار برای تنفس به تهویه مکانیکی یا ونتیلاتور نیاز داره. فاصله زمانی بین ضربه، بروز علائم، کما و مرگ میتونه بین چند دقیقه تا چند ساعت باشه. یکی از الگوهای بالینی شایع تو خونریزی اپیدورال به این شکله که بلافاصله بعد از ضربه بیمار دچار یک کاهش سطح هوشیاری کوتاه و گذرا میشه که گاهی چند ثانیه هم بیشتر طول نمیکشه و کسی اصلا متوجهش نمیشه. بعد از اون بیمار وارد لوسید اینتروال میشه که در اون هوشیاره و خیلی عادی به زندگی مشغوله. هرچند ممکنه علائمی مثل سردرد، گیجی، تهوع استفراغ و ضعف اندام هم داشته باشه. شدت این علائم ممکنه با گذشت زمان بیشتر بشه. بعد از چند دقیقه تا چند ساعت بیمار خیلی ناگهانی بیهوش میشه و به کما میره و نهایتاً میمیره. در مجموع با شواهدی که داریم میشه اینطور نتیجه گرفت که مهسا امینی موقع بازداشت شدن یا در داخل ون مورد ضرب و شتم قرار گرفته. کبودی‌های زیر چشمهاش و خونریزی از گوشش که تو عکس‌های منتشر شده کاملا مشخصه این ادعا رو ثابت میکنن. بعد از ضربه مهسا احتمالاً برای چند ثانیه بیهوش شده که احتمالاً کسی متوجه این موضوع نشده. بلافاصله هوشیاریشو به دست میاره، وارد مرحله‌ای میشه که بهش میگیم لوسید اینتروال و طی اون هوشیار بوده. در همین مرحله بنا به گفته شاهدان اون در مورد مساعد نبودن حالش با نگهبانا صحبت کرده که مورد بی‌توجهی و بدرفتاری قرار گرفته. نهایتاً با ادامه خونریزی فشار داخل جمجمه انقدر بالا میره که مهسا به کما میره و در نهایت کشته میشه. مهسا امینی به علت خونریزی مغزی ناشی از ضرب و شتم مأموران جمهوری اسلامی به قتل رسید.